این شیر خشته و اینم گزنگبینه. اسم گز از این گیاه گرفته شده. تقریبا کیلویی 12 میلیون تومان قیمتشه. حاج آقا با تویوتای 80 سال پیش داره ما رو میبره کارخونه‌ای که 50 سال پیش افتتاح کردن. از نیمه دوم سال 52 در بلداجی کار گزسازی را در سطح یک کارگاه کوچک شروع کردیم. اگه مثل من عاشق خط تولیدی اومدم خط تولید گز بلداجی به نام گز شاهکار. موقعی که شروع کردیم در بلداجی برق نبود. آقا هر کی هم بتونه مدل دقیق این ماشین رو حدس بزنه یه جایزه پیش خودم داره. پسته سبز کرمانه که سالهاست دارن توی گز میزنن. اینم سوهان عسلی زعفرونیه. ببین این شکلی سوهان از داخل این مخزنه میاد روی مغز پسته و بادوم. این گز 42%یه که حاج آقا طهماسبی با نام گز بلداجی از 50 سال پیش داشتن تولید میکردن. شما جزء بنیانگذارای این صنعت بله، بنیانگذار این صنعت بودیم من و اخویا و حالا سعی میکنیم که مواد اولیه را بهترینش را تهیه کنیم. انگبین صاف شده از صافی رد شده و داغ زده شده. این هم دیگه اصل داستانه دیگه. انگبینی که خیلی ها تو گز نمیزنن. بله، سعی میکنیم یه مقداری از انگبین را زمانی ما اضافه کنیم که حرارت زیاد بهش نخوره که عطرش میپره. اون عطر انگبین زمانش هم خیلی پس مهمه که کی باید به گز اضافه بشه. این عسل کنار از طرف‌های گرمسیر، بهبهان و کازرون گرفته میشه. بسیار عسل مطبوع و خوش‌طعمیه. خوب اضافه کردم گفتیم لایه به لایه باید کم کم خوبه. خیلی خوبه، خیلی عالیه. بله. مرسی تعریفتون. عسل باید تو 2 مرحله اضافه شه. 2 مرحله. یه مرحله اول میدیم، یه مرحله وسط کار میدیم که عطر و طعمش بیشتر میمونه. بله. گز 28% مغز بادام و مغز پسته مخلوط میشه اینا. بله، مخلوط میشه. بچه‌ها این بادومی هم که استفاده میکنن بادوم مامایی درجه 1 که خودشون بودادش میکنن. این خودمون بو میدیم و اینقدر خوشمزه بود این بادومش به تنهایی. من گفتم ازشون بگیرم با خودم ببرم ان شاءالله که طعمش مطبوع و خوش‌طعم باشه. الان بادومو میزنن بعدم پسته هم بله. الان در دستمه، الان پسته هم مخلوط میکنم و بله. این خب اگر که حالا 5 دقیقه دیگه بیشتر کار بکنه گز یه مقداری صفر میشه. زمانش هم خیلی مهمه. بله، زمانش خیلی مهمه، باید درش رو. مغز پسته اضافه میکنیم. درصدش دیگه دست خودتونه دیگه. بله، همین 28%. بله. حجمش هم ماشاءالله زیاده ها. نزدیک 150 کیلو الان باریم. ببینید سفید تخم مرغ گز رو هم سفید میکنه هم حجیمش میکنه. این هی باید با اون پاروها بزنن که این گز بیرون نریزه. بله. مخلوط شه قشنگ. زمان سابق اینا را با دست درست میکردن، خیلی زحمت زیاد و تمام فکر و حواسمون رو کیفیت بود. سعی کردیم که بهترین گز را تولید کنیم و ارائه بدیم به سر تا سر ایران. یا یواش یواش اسم بلداجی در سطح ایران اصطلاح شنیده شد و از نظر گز مشهور شد. خدا رو شکر. شما جزء بنیانگذارای این صنعت بودید؟ بله، بنیانگذار این صنعت بودیم من و اخویا و حالا سعی میکنیم که مواد اولیه را بهترینش را تهیه کنیم، چون بهترین مواد اولیه خب گز را با کیفیت میکنه. ولی خب بله، امیدواریم که بتونیم مواد اولیه را، خب یه مقداری هم ضعیف شده ولی سعی کنیم خوبش را تهیه کنیم. دست شما درد نکنه. این الان پسته کجاست که اضافه میشه؟ این الان پسته زرند، از زرند میاریم، از کرمان میاریم. بله و از استان کرمانه. درسته. بله، پسته هم بالاخره. این گز الان چند درصد میشه در نهایت؟ این گز الان 40%. 40%؟ 40%، 42%. بله.
پرپسته است. پرپسته است بله. ولی خب اصل کارم اصلا اون حلوای گزه، ولی پسته زیادیش هم افرادی که گز شناسن پسته زیاد ایراد میگیرن. بیشتر رو حلوا دقت میکنن که حلوا خوش‌طعم باشه. اصل گز باید خوشمزه باشه. اصل گز باید گزنگبین و عسل و سفیده مغز زیاد نه اونطور کیفیت به گز نمیده. اصل اون حلوا و اون انگبینیه که در گز استفاده میشه. امیدواریم که بالاخره برای همیشه بتونیم این صنعت ها ما پایدار نگاه داریم. سایتون مستدام. بله پایدار. پسته زرند از زرند میاریم، از کرمان میاریم. فرهاد جان این گزا تستش بکنیم. نکنه داغ پای منقل پای دیگ. طعم و مزه و واقعا حرف نداره. خیلی هم خوشمزه تر میشه وقتی گرمه. نوش جونت. بله الان داره گزا تخلیه میکنه تا ما جهت قالبگیری و اندازه گیری برای پیچیدن گز. درسته. این الان چند کیلو گزه حاج آقا؟ بله. این چند کیلو گزه الان؟ این الان تقریبا 170 کیلو گزه. 170 کیلو بله. گزه 42% پسته. 70 کیلو مغز، 100 کیلو حلوا. بله. گز آماده شده برای قالبگیری. بله. و به اصطلاح چونه گرفتن برای گزهای درشت، آردی درشت. مواد اولیه بله همونه، ولی خب یه مقداری راحت شده، ماشینی شده. بله. قدیم کل کار با دست انجام میشد. قدیم کل کار حتی گزا با قیچی شکلاتی درست میکردن. گز ریز، گزای ریزی که چونه گرفته ایم برای قالب گرد، به اصطلاح گز سکه‌ای. این گز سکه‌ای اندازه یه سکه میذاریم تو قالبا و پرس میکنیم که به اصطلاح گرد از اونجا پایین ریخته میشه. این شکلی میاد پایین و چیده میشه. میشه این گز سکه‌ای. اسممون از بس پسوند و پیشوند گذاشتن رو جعبه‌هاشون. ما اول گز بلداجی اصلی بودیم. بله. بعد دیگه اینقدر کپی کردن که ما دیگه عاجز شدیم. بله. از به اصطلاح گز بلداجی اصلی عاجز شدیم، اومدیم گز شاهکار انتخاب کردیم که حداقل دیگه اسم مخصوص خودمون باشه. فرهاد جان دست شما درد نکنه. تستش کنیم ببینید واقعا داغ این گز. اصل و طعمش مثل پنیر پیتزا. اون اصل و طعم مطبوع گزا واقعا شاهکاره. دست گلتون درد نکنه. نوش جون شما و پر پسته خوشمزه. مشتریان به اصطلاح بپسندن و برای ایام شادیشون گزا ببرن و مصرف کنن. همه واسه شادی بگیم. همه برای شادی. اینم از مرحله بسته‌بندی گز 42% آردیه که به گز حاجی معروفه. سالهاست با همین بسته‌بندی فروش میره، صادرات هم داره. اینم درش و تمام میره برای فروشگاه. اینم خط بسته‌بندی تکی این گزاست. به این صورت در میاد. گزه هنوز داغه. پسته سبز کرمانه که سالهاست دارن توی گز میزنن. اینم سوهان عسلی زعفرونیه. ببین این شکلی سوهان از داخل این مخزنه میاد روی مغز پسته و بادوم. خیلی جالب بود حرکت. این دفعه مغز پسته و بادوم نیومد روی سوهان، برعکس شد. میاد اینجا این شکلی روش قلتک میکشن. ببین این شکلی میاد این سمت. باید تیکه تیکه بشه و بره برای بسته‌بندی. به صورت تکی هم بسته‌بندی میشه. سوهان عسلی زعفرونی با مغز بادوم و پسته. برو بریم. اینم مرحله پایانی بسته‌بندیشون که شیرینگ میشه و میره توی این قسمت تاریخ میخوره. ببین این شکلی تاریخ میخوره. باورتون میشه این بسته‌بندی تا آمریکا و استرالیا هم داره میره. موقعی که شروع کردیم در بلداجی برق نبود. بله. عرضم حضور شما همه کارا بیشتر با دست انجام میشه. با دست گز میساختیم. بعد که یه دستگاه خریدیم، موتور جوشکاری ها میوردیم و دستگاه گزسازی ها راه اندازی میکردیم. درسته. از حضور شما و بعد چون
جوون بودیم و این کار را تازه شروع کرده بودیم، آرام و قرار نداشتیم، هیجان داشتیم. بله میخواستیم یه موتور برق بخریم با بستنی سفرون و یخچال. بله. موقعی که رفتیم اصفهان دنبال موتور برق، خیلی فروشگاه ها را که رفتیم گشتیم، از جمله رفتیم تو چهارباغ اصفهان، فروشگاه سپاهانی، کوچه سپاهانی. بله موقعی که صحبت موتور برق و یخچال و بستنی صحبت کردیم، گفت ما اتفاقا خودمون یخچال هم داریم. من تعجب کردم، موتور فروشی یخچال؟ گفت بله برو بالا نگاش کن. رفتیم بالا نگاه کردیم، گفتیم آقا این چه رنگیه این یخچال؟ گفت این یخچال فریزر نفتیه. گفتیم خدا برات خوش بخواد، کار ما را راحت کردیم. چرا؟ مگه قبلش چیکار می‌کردین؟ خب برق نداشتیم، اگه می‌خواستیم موتور برق هم واقعا مشکلاتی داشت، شب و نصف شب. بله. یه یخچال نفتی آوردیم، نفت ریختیم توش، عین سماور نفتی. خب حالا آقا اون یه تیکه برف هم بگین. بله برفک زد. خلاصه نه میرفتیم یه روز به 3-4 تا از این چهارپایان به اصطلاح جور کردیم، خورجین و قند و چایه و صبحانه، رفتیم این کوه سمت جنوب. بله. سمت جنوب شهرمون خورجینا رو پر برف کردیم، آوردیم و ریختیم دور ساقو، بستنی صفر کردیم. تا زمانی که در دسترس بود برف می آوردیم. زمانی که از کوه یعنی برف می آوردیم که دستگاه ها خنک شه. بله یخچال یعنی به جا بستنی صفر کردن، به جای یخ. به جای یخ. بله یعنی برفا که از دسترسمون خارج شد، صندوق درست کردیم چوبی و یخ می آوردیم، یه نیسان یخ، هم مردم می بردن هم خودمون بستنی صفر می کردیم. حاج آقا این محصول از کجا میتونن تهیه بکنن؟ این محصول اصفهان تمام فروشگاه ها دارن. 2 تا فروشگاه هم خودمون داریم، یکی در خیابان حکیم نظامی، یکی در خیابان عباس آباد. بسیار عالی. و چندین به کل ایران هم که ارسال داریم ایران هم دیگه. ما ارسال میکنیم، هم از طریق سایتشون بله میتونیم هر تهیه کس هم بکنین، هم طالب باشه اینستاگرام. با پست ارسال میکنیم به کل جهان ارسال دمتون میکنیم. گرم. خدا قوت. خدا عمرتون بده. خیلی سلامت ممنون. باشین.